ذریع بازیافت در میدان اهواز، مطالعاتی که مهندسان جوان ما و مرکز پژوهشگاه ما داشتن به این نتیجه رسیدن که با روش تزریق آب ما میتونیم اینجا از زیاد برداشت داشته باشیم. امروز این چاه به صورت میدانی آزمایش میشه و انشالله به مرور زمان با تکمیل گزارشات یک مجموعه پروژه تعریف خواهد شد که انشالله عملیات اجرایی تزریق آب در میدان اهواز هم به دنبال اون اجرا خواهد شد. مخزن بنگستان اهواز بزرگترین مخزن کشوره از لحاظ نفت در جا، منتها ذریع بازیافت این نوع مخازن به روش طبیعی پایینه که ما با تزریق آب میتونیم این ذریع بازیافت رو 2 برابر کنیم و متناسب با این ذریع بازیافت 2 برابر میشه تولیدش هم 2 برابر کرد که پیش بینی میشه اگر ما تزریق آب رو به عنوان روش ازدیاد برداشت در مخازن بنگستانی مناطق نفتخیز به طور کامل انجام بدیم، از نظر تولید میتونیم چیزی در حدود 800,000 بشکه در روز به تولید کشور اضافه کنیم.